در بخش تولیدی اگر ما بگوییم در میدان وردک هم پروژه‌ای که نیمه‌کاره بود و کارشان تا آغاز هم نشده بود، توربینای قبلی را باز کرده بودند، اما مو پروژه به مو شکلش باقی مانده بود. دمی 5 ماه اخیر ما توانستیم قرارداد از او را با یک کمپانی انجام بدیم و فعلا کار از او هم جریان داره که انشالله با تکمیلی از او هم ما میتونیم که تقریبا در حدود 4000 مشتری که در اوجه موجود است اونا رو برقرار بسازیم. در بخش فابریکی گرشک هم الان عملا کار جریان است. انشالله تعالی که با تکمیلی از او هم ما میتونیم 4 مگاوات برق را به شبکه خود انتقال بدیم. در بخش کنر است که در کنر هم فابریکی مناگی است، در او هم همیال کارا روان است که با کمیسیون فیصله جدیدی کردن که فسخ قرارداد با کمپانی سابقه شد و ما کوشش به این داریم که چی رقم ما با کمپانی های جدید قرارداد پیش ببریم. یک مقایسه کردیم که چقدر برق بر سال قبلی داده شده و امسال چقدر داده شده. میره یک تقریبا 5.4 میلیارد کیلووات ساعت که اعداد دیگی هم است در پشت سرش که باز من در حدود براتون میگم. 5.4 میلیارد کیلووات ساعت ما سال قبل که 2023 ما بر مردم برق داده بودیم. این در حالی است که ما 5.4 میلیارد کیلووات ساعت بود که ما فعلا 6 میلیارد کیلووات ساعت بر مردم برق رسانی کردیم که این نشان دهنده 514 میلیون کیلووات ساعت افزایش برق نشان میده.